عروسی من؟ آره دخترم، همه دخترها عروسی میکنن. تو هم که بچه یکی یه دونه همونی. خیلی برای عروسیت آرزو داری مادر. نه مامان، من عروسی نمی کنم. ببین صبا، دختر نمیتونه همیشه خونه یه مامان باباش بمونه. یه روز بالاخره باید بره از اینجا. اما مامان، من نمیخوام عروسی کنم. من میترسم مامان. عزیزم، همه چی درست میشه. یه بار عروسی کنی همه یه دردا و ترسات تموم میشن دخترم. نه مامان، شما متوجه نیستین. من نمیتونم عروسی کنم. من عروسی نمی کنم. من نمیخوام. اما دخترم چرا آخه؟ چون من از مردا وحشت دارم مامان. از نگاهشون میترسم. نفسم میگیره، نفسم بند میاد. مامان شما نمیفهمین. من نمیخوام عروسی کنم. نمیخوام. جان باش، تو از شاهرخ که نمیترسی نه؟ داداش شاهرخ؟ ما میخوایم بدیمت به شاهرخ دخترم. دایی این درست نیست. ما میتونیم یه پسر دیگه واسه صبا پیدا کنیم. اون نمیتونه به کسی دیگه اینقدر اعتماد کنه. اون فقط به تو اعتماد داره شاهرخ. برای دختر من هیچ کس نمیتونه همسری بهتر از تو باشه. عروسی من با داداش شاهرخ؟ چطوری مامان؟ اون داداش بزرگم. دایی چرا شما حرفمو نمیفهمی؟ من نمیتونم با صبا ازدواج کنم. من همیشه اونو مثل خواهر کوچیکم دیدم. شما دوتا خواهر برادر تنین نیستین. شاهرخ پسر عمه توه، باهات فامیله. شما دوتا میتونین عروسی کنین دخترم. عروسی من با داداش شاهرخ؟ نه، دلم راضی نمیشه. این ممکن نیست. ممکن نیست. اینطوری نگو پسرم. تو امید آخر من هستی. من به تو نگم به کی بگم؟ من بهت التماس میکنم. دایی بذار دست تو آخه این ببوسم. چه کاریه میکنید لطفاً دایی؟ زندگی دخترم دست تو شاهرخ. از دیوونه شدنش نجاتش بده. با صبا ازدواج کن. با صبا ازدواج کن شاهرخ. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावा चकलों के